तू की जाने प्यार मेरा मैं करा इंतजार तेरा तू दिल तू या जान मेरी मैं तेनू समझावा की ना तेरे बाजू लगदा। موضوع به این کوچیکی رو چرا گندش میکنی؟ خانداداش موضوع گندش شده. کل زندگیم همه حرفاتون رو تحمل کردم اما دیگه نمی کنم. از خانواده‌ای که احترام من و زنم رو نگه ندارن دختر نمیخوام. ببین نعمت علی، مگه عقل از سرت پریده؟ ازدواجه، فکر کردی بازیچه است؟ این دختر شما رو مسخره کرده. خانواده دختر باید به خانواده پسر احترام بذارن، نه اینکه خار و ذلیلشون کنن. باید این رابطه رو همینجا تمومش کنیم. معلومه که تمومش میکنیم. تو داری کیو میترسونی؟ آروم باش. مامان این حرفا چیه؟ اسمیر مادر چی دارید میگید؟ بابا جان چی شده؟ ای بابا، بابات عقلشو از دست داده. نعمت علی هر چی بوده گذشته. الان وقتی این حرفا نیست. درستش میکنیم. اگه سوء تفاهمی شده یا هاجر چیزی گفته من ازت عذرخواهی میکنم. بیا این موضوع رو همینجا ببندیم. این موضوع وقتی تمومه که این ازدواج کنسل بشه. بابا چی دارید میگید؟ تو ساکت. عمو نعمت، من از طرف مادرم عذرخواهی میکنم. لطفاً این کارو نکنین. خودتون رو کنترل کنین، خواهش میکنم. ازمیر یه چیزی بگو دیگه. بیچاره زبون به دندون بگیر. داری به اینا التماس میکنی؟ باید این ازدواج کنسل بشه. من از این ازدواج شاکیم. کل عمرم هم تو خونم موهات مثل دندونت سفید بشه، اما خونه اینا نمیپرستند. الان همین الان زویا رو طلاق میدی. بابا جون شما چی داری میگی؟ یا باید از جنازه من رد بشی یا باید طلاقش بدی. آخه بابا جون طلاقش بده. نعمت بابا چی دارید میگی؟ طلاقش بده. بابا لطفاً دارین چی کار میکنین؟ بابا جان सुंझियां दिल दियां गलियां सुंझियां मेरियां बावां اینا همش به خاطر نفهمی تو دختر. کاش همون موقع که به دنیا آمدی میمردی. این چرا بمیره؟ دشمنش بمیره. معلوم نیست چی تو کلش بود که میخواست با ازمیر عروسی کنه. چی شد؟ خیلی ذوق داشتی، میگفتی کاش عروسی کنم با ازمیر. حالا نتیجه شو دیدی؟ من از رفتار ازمیر تعجب میکنم. کدوم مرد با غیرتی زن عقدیشو ول میکنه و مسخره مردم میکنه؟ من واقعا تعجب میکنم. کارایی که اون میکنه واقعا ازش مایوس شدم. اگه بزرگتر داشت با هم دیگه دعوا میکردن، این دوتا با هم دیگه هیچ مشکلی ندارن. ای بابا، ازمیر باید دست اینا رو میگرفت و برمی داشت میبردشون. زنشه، کی میتونست جلوشون رو بگیره؟ اما نخیر، هیچ مسئولیتی رو به گردنش نگرفت. خودشو خلاص کرد و رفت. من نمیدونم آخه این به کی سپرده که گذاشته رفته. به مامان باباش سپرد. نتیجه شو دیدی؟ آره دیگه نبینم اسم اون ازمیر رو به زبونت بیاری. یا مامان جان بیا این آب بخور. آخه بچم کجاست؟ ای بابا مامان جان نگران نباشین، ازمیر بر میگرده. آب بخورین. ببینم به موبایلش زنگ زدی؟ بله مامان زنگ زدم، جواب نداد. شما نگران نباش،
بیا یه ذره آب بخور. بچم چقدر خوشحال بود. مطمئنم که چشمش زدم. پسرم کجاست شهرنواز؟ مامان جان نگران نباشی، آب بخورین همه چی درست میشه. پیداش کن، اونو پیدا کن. لازم نکرده کسی جایی بره. نمیخواد نگران همچین آدم سرکشی بشه. کسی که احترام حرف پدرش هم نگه نداشت. مادر من نگران نباش. یکم آب بخور. مامان جان خودتو اذیت نکن. मैं करा इंतजार तेरा, तू दिल तू या जान मेरी, मैं तेनू समझावा कि ना तेरे बाजों लगदा जी, मैं तेनू समझावा कि ना तेरे बाजों. زویا تلفن جواب بده دیگه. به خاطر خدا زویا تلفن جواب بده. من بهت گفته بودم که برای دیزاین اتاق فقط گل سفید میخوام. عزیزم من روز قرمز دوست دارم. فکر میکنم روز قرمز اتاقو رمانتیک میکنه. ولی من فقط سفید دوست دارم. ببین امشبو به میل من بگذرون، بعدن یه اتاق با روز سفید برات درست میکنه. من نه چیزی میدونم نه اینکه گوش میکنم. من برای اتاقم فقط و فقط گل سفید میخوام، فهمیدی؟ وگرنه نمیام تو اتاق. اسمت الان رو دستمه ازمیر. آره خب به خاطر تو یه ذره پاک شده. خودم باید درستش کنم. زویا.
واسه چی اومدی؟ تو که ولم کردی رفتی. زویا اون موقع مجبور بودم از اونجا برم. تو نرفتی، بلکه منو مثل یه آشغال پرت کردی و رفتی. حرفمو درک کن. اگه اون موقع منو به کی سپردی وقتی رفتی؟ چرا منو با خودت نبردی اسمی؟ چون نمیتونستم تو رو با خودم از اونجا ببرم. برای چی نمیتونستی ببری؟ من زنتم، اختیارمو داری. ببین چی میگم بهت. من هیچ حرفی باهات ندارم. از اینجا برو. زویا من اومدم باهات صحبت کنم. به جای عصبانیت بهتر آروم باشی و به حرفام گوش کنی. من دارم میگم از اینجا برو. از اینجا برو ازمیر، وگرنه یه بلایی سر خودم میارم. وای این بچه معلوم نیست تو چه حالی. نکنه داره بیتابی میکنه. برم ببینم چی کار میکنه. نگران شدم پشم برم. ای خدا. زویا من تا باهات حرف نزنم از اینجا نمیرم. اگه من اونجا میموندم اینا همشون مجبورمون میکردن طلاق بگیریم. زویا دخترم. ده زویا. وای تو هنوز نخوابیدی؟ خب معلومه که این همه اتفاقای ناجور افتاده، نمیتونی بخوابی. ولی ببین دخترم، تو زندگی اتفاقای بدتر از اینم هست، اما بعدن این اتفاقای بد تموم میشه. اصلا نگران نباش. فقط مدلای زندگی خورده با هم دیگه فرق میکنه. تو اصلا نگران نباشی. قربونت برم. اتفاقا زندگی رو تموم نمی کنم. عوض می کنم. قربونت برم من. الهی فدات شم. نبینم قصه بخوری عزیزم. عزیز دلم. آقا رحمت، از کی داری روزنامه میخونی؟ به ما هم بگو چه خبره. بله مامان. چی شده؟ مامان هی در اتاقشو میزنم، نه در اتاقو باز میکنه نه جوابی میده. خب دخترم این اتفاق تازه افتاده، کم کم خوب میشه. نه مامان، فکر نمی کنم اون نمیتونه به این زودی ازمی رو فراموش کنه. ای بابا، آخه این چه حرفیه تو میزنی؟ وقتی اولین بار ازدواج دختر به هم میخوره فکر میکنه دنیا رو سرش خراب شده. وقتی هم دوباره ازدواج میکنه حس میکنه دنیا چقدر قشنگ و روشن شده. منو نگاه کن، ازدواج من با بابات ازدواج دومم بوده. هیچ وقت حتی فرصت نکردم یاد شوهر اولم بیفتم. زویا، از کی داشتم در اتاق تو میزدم باز نکردی؟ چی کار میکردی؟ وسایلمو جمع میکردم. چرا؟ کجا میخوای بری؟ دارم برمیگردم خوابگاه. لازم نکرده. درسو مشغول کن، بشین تو خونه. نذاشتین که عروسی کنم. اینجا بمونم چی کار؟ دخترم، همون کاری که همه دخترای دنیا تو خونه میکنن. آفرین، لازم نکرده دکتر بشه. بفرستش کلاس، یه هنری چیزی یاد بگیره. اون هنره که به دردش میخوره. مامان لطفاً بذارین از اینجا برم. من نمیتونم بمونم. زویا، تو رو خدا اذیتم نکن. تو زندگیم کم بدبختی دارم. ببینم شما چرا ساکت نشستی؟ جلوشو بگیر. نمیخوام درس بخونه، نمیخوام دکتر بشه.
بذار بره. از اینجا دور بودن براش بهتره. من نمیتونم حرفتون رو قبول کنم. من زویا رو دوستش دارم. نمیتونم ولش کنم. خیلی خیره سر شدی که به خاطر یه دختر تو روی بابات وای میسی. بابا جان اون دختر زن منه. منم باباتم. دارم بهت میگم که باید زنتو طلاق بدی، وگرنه تو خونه من جایی واسه پسر سرکشی مثل تو نیست. حرفی که باید میزدم و زدم دیگه، تصمیم با خودته. یه چیزی هم یادت باشه، اگه امروز زویا رو طلاق ندادی و از این خونه رفتی، در این خونه دیگه برای همیشه برود بسته است. من به هیچ قیمتی نمیتونم زویا رو ول کنم. خدا حافظ. نه ولش کن بذار بره. اسمیر بابا جان بسته شهنواز، بسته دیگه نمیخوام هیچی ازش بشنوم. بابا جان من و زویا رو همونجا طلاق میداد. زویا هم که بچه نیست اینطوری داره رفتار میکنه، یه دختر بزرگه. اون باید وضعیت ما رو درک میکرد. خیلی مشکلاتمون کمه، اونم داره بدترش میکنه. ببین ازمیر، دخترها هر چقدرم قوی و با اعتماد به نفس باشن ولی بازم حساسن. دلشون میخواد شوهرشون مراقبشون باشه از دست کل آدمای دنیا. میخوان تو هر وضعیتی همراهشون باشه. بعد تو همچین موقعیتی کلن ولش کردی. زن داداش حق داره اینطور رفتار کنه. تو دلشونو شکستی. وقتی دل یه زن بشکنه خودش هم از درون میشکنه. اون کاملا حق داره. اون دلمو شکسته، هیچ وقت نمیبخشمش. هیچ وقت نمیبخشمش.
تو برو، من میام. اینجا چی کار میکنی؟ یعنی چی که چی کار میکنی؟ اومدم زنمو ببینم عزیزم. کدوم زن؟ تو اینجا هیچ زنی نداری. ببین طبق این عقدنامه تو زن رسمی منی. حالا میخوای قبول کنی یا نه؟ آهان میدونی که من ولت نمیکنم. برای همین میگم دیگه عصبانی نباش. بیا بشینیم حرف بزنیم. نمیخوام حرفاتو بشنوم. ببین زویا، یه تصمیم درست بگیر. تا به حرفام گوش ندی و جواب منو درست ندی من از اینجا تکون نمیخورم. حالا میل خودت الان به حرفام گوش کنی یا یه هفته بعد؟ من نه الان به حرفات گوش میدم، نه یه هفته دیگه، نه هیچ وقت. زویا برگشته خوابگاه. چی کار کنه بیچاره؟ اون که بیچاره نیست. بیچاره اونایی هستن که توی 4 دیواری خونه حبس میشن. کسی که پا میشه میره با مردا کار میکنه کجاش بیچاره است؟ زویا 2 روزم تو خونه دووم نیاورد. مامان جان این اتفاقا هیچ اثری روی زویا نذاشتن. من فقط نگران ازمیرم. اون زویا رو ول نمیکنه. بابا هم نمیذاره برگرده خونه. منم نگران همینم. مامان جان منظورم اینه که زویا رو به جون هم انداخت و رفت. بابا جانم ازمی رو از خونه بیرون کردش. معلوم نیست بین این دوتا چی بشه. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. خیلی حالش بد بود و آره خیلی. فکر کنم باید ببینیش. رابطه قلبی خیلی قویه ها. نمیشه به این راحتی ها نادیده گرفتش. تو هم هنوز بهش حس داری نه؟ هم شرعیه هم دلی. برو پیشش. برو دیگه، چرا فکر میکنی؟ برو. چی میخوای؟ تو رو میخوام. خودتم خوب اینو میدونی. ببین ازمیر، اینجا بیمارستانه و منم برای همین بهت میگم که بریم یه جایی تو آرامش با هم صحبت بکنیم، چون بالاخره باید حرف بزنیم. خواهش میکنم. میدونی چیه؟ وقتی ولم کردی رفتی، حس کردم تو این دنیا خیلی تنها موندم. کاملا تنها.
زویا من نمیخواستم ناراحتت کنم. فقط میخواستم رابطمون رو حفظ کنم. بابا جان 2 گزینه بهم داده بود. یا تو رو ترک کنم یا اون خونه رو. زویا من خونه رو ترک کردم. اما ترک کردن تو برام مثل خودکشی میمونه. فقط مرگ میتونه ما دوتا رو از هم جدا کنه. هیچ کس دیگه ای نمیتونه. خانوادت هیچ وقت نمیذارن با هم باشی. زویا ما یکی شدیم. عقد مهمترین قسمت ازدواجه که ما هم که عقد کردیم. بقیه رسومات دیگه هیچ اهمیتی ندارن. تو فقط همین یادت باشه که من باور کن خیلی دوست دارم زویا. نمیخوام یه مو از سرت کم بشه. نگاه کن. این حناتم نشون میده که تو هم عاشقمی. سوالم اینه که شما چی فکر کردین؟ هنوز پدر و مادر آماده فرستادن دختر خونه بخت نیستن. پسرم که بدون طلاق دادن فرار کرده، معلوم نیست کجا رفته. اما هم دارن دختر عزیزمون رو مسخره میکنن. حالا میبینی تو اصلا برای پسر چه فرقی داره؟ اون میتونه 4 تا زن بگیره، برای همین ول کرده رفته. معلوم نیست چه غلطی داره میکنه. شما هم که دختر رو فرستادین رفته خوابگاه، اون فکر کرده پاتختیشه. ای بابا، آخه میخوام بدونم تا کی همینطوری ولش میکنین؟ آخه مگه نباید اون دوباره ازدواج کنه؟ من که نمیفهمم. مامان دوباره که باید ازدواج کنه، الان چی کار کنی؟ حواستو جمع کن. اونا مشتاقن، هنوز دوست دارن زویا رو برای پسرشون بگیرن. اول باید این رابطه تموم بشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. وای خیلی خوبه. بفرمایین. ممنونم چون حرفمو گوش دادی. میتونم بپرسم که چرا اصرار داشتی حاضر بشم؟ ای بابا، ما دیگه عروس دامادیم. همه تازه عروسا اینطوری حاضر میشن. تازه میدونی وقتی میومدم بیمارستان دیدن چه حسی داشتم؟ انگار که من مریضم اومدم معاینه بشم. میدونی مردم داشتن یه جوری نگاه میکردن. چی میگی زویا؟ شوهرت از سر کارش مرخصی گرفته اومده پیش تو باهات وقت بگذرونه. دیگه اینقدر که میتونی براش کاری کنی. ممنونم. یه چیزی رو میدونی؟ خانوما باید اینطوری حاضر بشن تا شوهرشون به کسی دیگه ای نگاه نکنه. یعنی چی؟ الان تازه ازدواج کردیم. یکم بیشتر پیشم بمون. میخوام کل روز باهات باشم. خیلی خوب، بگو چی میخوری؟ داری چی میگه هاجر؟ راست میگم. نمیتونیم زویا رو همینطوری ولش کنیم. بهتره هرچه زودتر این موضوع تموم شه. اما هاجر باید از زویا بپرسیم. برای چی باید بپرسیم ها؟ ما پدر مادرشیم، حق داریم براش تصمیم بگیریم.
فقط با یه وکیل حرف بزن و هرچی زودتر درخواست طلاقشو بفرست. اما هاجر، تا بیای بگی اما و اگر، داداشت برگه طلاقو زده تو صورتمون. من دارم بهت میگم اول ما باید درخواست طلاقو بدیم. نباید اونقدر زود تصمیم گرفت. شاید یه راه حل دیگه باشه. آقا رحمت، این موضوع هیچ راه حلی نداره. خوشت بیاد یا نه، این رابطه در هر صورت باید تموم بشه. بیا. ما اینجا ما برای این اومدیم اینجا که امشب اولین شب زندگی جدیدمونه. دور از همه، فقط خودمون دوتا. ولی خانواده ها زویا، ما دوتا دیگه قراره با هم زندگی بکنیم، چه بقیه بخوان چه نخوان. از این به بعد یادت باشه که تو زنمی، منم برای همیشه شوهرتم. به روز خوشگل‌تر میشی. حسودی میشه انقدر صورتت برق میزنه. همش به خاطر شوهرمه. اگه میخوای برق بزنی عروسی کن. من که عروسی میکنم. تو اجازه میدی اسمیر زن دوم بگیره؟ قبل از اجازه دادن تا میخوری بزنمت؟ عین زنای سنتی رفتار میکنی. آره خب، من یه زن سنتی ام. خب ببین، بریم خرید. شرمنده، نمیتونم. من اصلا فرصت این کارا رو ندارم عزیزم. آره دیگه، کی برای ما وقت داری؟ دیگه متأهل شدی. تو خیلی فهمیده ای. رحمت، تو اومدی؟ چی شد؟ وکیل چی گفت؟ برای فرستادن درخواست طلاق امضای زویا لازمه. بدون اون نمیشه. نه. پس یعنی باید منتظر زویا باشیم. دارم میگم هاجر، بازم فکراتو بکن. مادر پدرها میخوان بچهشون سر و سامون بگیره، نمیخوان زندگیشون رو خراب کنن. وقتی هنوز سر و سامون نگرفته چیو داریم خراب میکنی؟ ما داریم مهر طلاق رو پیشونی دخترمون میزنیم. تو این جامعه دختری که طلاق میگیره هیچ احترامی نداره. ببینید، طلاق منفورترین حلال ها نزد
خداوند عالم و قادره. اگه نمیخواید به زویا محل بذارید خب نذارید، اما تو رو خدا ازمی رو مجبور نکنید این کارو کنه. بذارید برگرده خونه. نغمه، من چندین بار بهت گفتم، الانم آخرین دفعه است که میگم، ازمیر فقط در یک صورت میتونه بیاد تو این خونه، اون هم باید زویا رو طلاق بده. نمیخوام دیگه یه لحظه از زندگیمو از دست بدم بدون تو. خوشحال شدی ها؟ بگیر امضاش کن. من نمیتونم. ازمیر خواهش میکنم منو از اینجا بیار بیرون، من نمیتونم اینجا بمونم، نمیتونم امضا کنم. یه کاری کن. من همینو میگفتم. زویا درخواست طلاق. دلم نمیاد تو رو ول کنم برم، لطفا نگهم دار. عمرن خیلی ظالمی. तू की जाने प्यार मेरा, मैं करा इंतजार तेरा. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.